با جویش چه میبریم؟ سلام علیکم دوستان و مخلصان عزیز. دوستان عزیز، اولا این عید سعید فیطر رو برای هر یک و یک شما تبریک مبارکباد گفته و به هر یک شما تنسیتی خانه آبادی سر بلند خواهانم. و دوستان عزیز بگذار که خداوند باز تا عید آینده نصیب کند که همه ما سخت سلامت و سرجم باشیم. ما در اینجا با همراهی اکا عبدالفیض و کومیل جان زیادالله و دوست عزیز ما مقصود جان که از ما در خانه برادر عزیز مقصود جان قرار داریم که دعوت کردن ما را مقصد که به خانهشون به عید در اینجا آمدیم. نوش و نعمت زیاد و مقصد که یک کمی هم که باشد مقصد با دوستان شیشتیم به خاطر عید سعید فیطر. همین بعضی حالتایی می شود که یک مقصد عید می شود، یک معرکه می شود که ما دوستا یک جا می شویم و با یکدیگر کمی شیشته مقصد که از حال یکدیگر از احوال یکدیگر با خبر می شویم. دوستان عزیز، تا عید آینده خداوند نگهبان باشدتان. اینجا برادر اگر یگان کسی یگان سخن مثال میگفتنی داشته باشد سخن کنند. عید مبارک. عید همتون مبارک دوستان عزیز. عیدتون مبارک شود برادرای عزیز. خداوند همتون نگهبان شود. خداوند تا عید دیگر سخت سلامت زنده و سلامت همخیر با سرجم میکنه. آمین. عیدتون مبارک برادرها. تا سال دیگر بخشش ما و او غریبایی که دور وطنند خداوند سخت سلامت به نزد پدر و مادرشون و سر بلند و سمکه‌های پر خداوند به نزد پدرشون بیارشون. یک بار دیگه عیدتون مبارک شود. عید مبارک شود. عید مبارک برادر.